اگر حروف کلمه ویلیام شکسپیر رو جابجا کنی، میتونی جمله Here was I like a psalm رو بسازی. اینجا بودم مانند یک سرود مقدس. حالا در نسخه کینگ جیمز انجیل در 46مین مزمور که همون دعا یا سرود مقدس یا همون سالم میشه، 46مین کلمه شیکه و 46مین کلمه از انتها اسپره و ویلیام شکسپیر 46 ساله بود وقتی ترجمه کینگ جیمز انجیل تموم شد. به نظرت این تصادفیه؟ ما اینجاییم که به این سوال جواب بدیم. جواب کوتاه اینه: بله، تصادفیه. اگر به اندازه کافی جستجو کنی و به اندازه کافی کلمه و داده داشته باشی، در نهایت میتونی انواع و اقسام تصادف‌های جالب رو پیدا کنی و یه جورایی به هم ربطشون بدی. در واقع باید انتظارش هم داشته باشی که یه چیزایی ممکنه به صورت تصادفی شبیه هم باشن، چون این فقط احتمالاته. یه مثال میتونیم ازش بزنیم. فرض کن یه دسته 52 تایی کارت داشته باشی. فکر کن و توی ذهنت یه کارتی رو انتخاب کن. حالا ذهنت رو روی اون کارت متمرکز کن. با قدرت تلپاتی اونو به ذهن من بفرست. گرفتمش. این همون کارته. حالا به یه کارت دیگه هم فکر کن. این یکی دیگه درسته. آماده ای؟ کارت بعدی این بود. بیا برای 3مین بارم این کار رو انجام بدیم. اینم از اون یکی. تحت تاثیر قرار گرفتی؟ شاید آره، شایدم نه. اما احتمالاً حدود 7 نفر از شما تحت تاثیر قرار گرفتین. ببین 52 تا کارت وجود داره. اگر انتخاب هر کارت یکسان باشه، من یه شانس از 52 دارم کارتت رو برای بار اول حدس بزنم. حالا اگر بخوام 3 تا کارت رو درست حدس بزنم، یعنی 1 به روی 52 ضرب در 52 ضرب در 52. یعنی 1 شانس در 140,608 بار دارم که این کارت رو 3 بار پشت سر هم درست حدس بزنم. اگر 1,000,000 نفر این ویدیو رو تماشا کنن که آرزومه، بعد از 3 بار تلاش حدود 7 نفر باقی میمونن که من هر 3 بار کارت انتخابیشون رو درست کشیدم. میدونی یه جادوی دیگه هم اینجا در جریانه. منظورم از جادو ریاضیاته. مطالعات نشون میده وقتی از افراد خواسته میشه که به صورت تصادفی یک کارت انتخاب کنن، مردم معمولاً بیشتر به کارت‌های خاص فکر میکنن. این نتایج از یه مطالعه روی چند صد نفر نشون داد که خال دل کمی بیشتر از بقیه انتخاب میشه، بعد بیبی دل و بعد آس پیک. حالا اگر این واقعاً یه جادو بود باحال‌تر نمیشد؟ هم آره و هم نه. آره، چون اگر واقعا یه قدرت جادویی واقعی وجود داشت، حس شگفتی و هیجان ما بیشتر میشد. اون عده‌ام که میگن نه جادو نباشه بهتره، به خاطر اینه که بدون جادوی واقعی هم نحوه نمایش و ارائه ترفند به مخاطب مهمه، چون باعث میشه تماشاگر حیرت کنه، کنجکاو بشه و اعتراف کنه که همه چی رو نمیدونه و همین حس خودش جذاب و لذت بخشه. خلاصه این که حتی اگر پشت صحنه فقط ریاضی و احتمالات باشه، بازم اون حس جادویی بودن ارزشمنده. حالا سوال اینجاست: اگر در برابر چیزهای ناشناخته واکنش احساسی نداشتیم، اصلا به خودمون زحمت یاد گرفتن، مطالعه یا تحقیق رو میدادیم؟ جالب اینه که توضیح دادن در مورد این که چرا این اتفاقهای مرموز میفته، ارزش اون رمز و راز رو از بین نمیبره. برعکس به کسی که از اون راز تعجب کرده قدرت میده. این براش فقط یه رمز و راز شگفت انگیز نیست، بلکه یه شروعه برای اینکه با چیزایی که یاد گرفته چیزای جدیدی بسازه و دوباره تصورشون کنه. حالا یه نکته جالب: میدونستی که اگر یه دسته کاس رو دقیقاً از وسط نصف کنی، همیشه تعداد کارت‌های قرمز در یک نیمه با تعداد کارت‌های سیاه در نیمه دیگه برابره. فرقی نداره که قبلش اون کارت‌ها رو چطوری یا چقدر بر زدی. واقعیت اینه که این جادو نیست، فقط ریاضیاته و ریاضیات کاملاً برای همه اینا جوابگوه. حالا بریم ببینیم چرا. اینطوری بهش نگاه کن که نصف کارت‌های یک دسته قرمزن.
پس همه کارت های قرمز میتونن نصف همه 52 تا کارت رو در بر بگیرن. این یعنی تعداد کارت های غیر قرمز یعنی سیاه ها در اون یکی دسته قرار گرفتن. دقیقاً هم برابر تعداد کارت های قرمز نیمه اولن. وقتی همین چیز ساده رو بدونی میتونی یه سری ترفندهای جالبی برای خودت بسازی. مثل این ترفندی که مت پارکر انجام داد. یه دسته 52 تا کارتی رو بردار. نصف کارت ها رو به بالا و نصف دیگر رو به پشت بذار. بعد بیا حسابی برشون بزن. فقط موقع بر زدن هیچ کارتی رو پشت و رو نکن. بذار همون جوری که هستن بمونن. حالا این دسته بر خورده رو نصف کن. به شکل کاملا جادویی میبینی که تعداد کارت هایی که به پشت در یک دسته قرار گرفتن با تعداد کارت هایی که به رو هستن در دسته دیگه برابره. گفتم به شکل جادویی میبینی؟ نه، تصحیح میکنم حرفمو. جادو نیست، ریاضیاته. این کار رو میتونی با هر تعداد زوجی از کارت‌ها انجام بدی. حالا بریم سراغ یه ترفند دیگه که یه ویژگی جالب ریاضی رو نشون میده. خب تو این قسمت ویدیو از یکی از دوستای خوبم مهیار که مهندسی کشتی سازی خونده، کشتی سازی و سازه‌های دریایی خونده، خواستم که بیاد اینجا بهمون کمک کنه. سلام به بچه‌های خوب کانال مهیار. راستی مهیار یه ویدیو هم داره توی کانالمون، یعنی فقط صداش هستش که در مورد رشته کشتی سازی و سازه‌های دریایی و اینجور چیزا حرف زده. ویدیوشو حتما گوش کنین برای کسی که علاقه‌مندن. و اگر خواستین میگیم که مهیار بیاد در مورد مهندسی و اینجور چیزا بیشتر برامون حرف بزنه. خب مهیار، ما میخوایم یه سری ترفند با کارت‌ها انجام بدیم. آماده ای؟ ببین من 5 تا کارت خشت اینجا دارم از آس تا 5 تا هم اینجا گیشنیز دارم از آس تا 5. خب ازت میخوام که گیشنیزا رو همینطوری که هستش بذاری روی خشتا. به فرقی نداره خشتا رو بذار روی گیشنیزا، فرق نمیکنه. مرسی. خب من حالا شروع میکنم اینو به بر زدن. هر جا که بس بود به هم بگو. بس. خب حالا این کارت ها رو به 2 تا قسمت تقسیم میکنم. 5 تاشو میذارم این ور، 5 تاشو میذارم این ور. آخر سر میخوام بهت نشون بدم که تو با تلپاتی چه شکلی میتونی اینا رو جفت کنی. یعنی چی جفت کنی؟ مثلا 2 تا آس گیشنیز و خشت رو کنار هم دیگه بذاری. خب تلپاتی تو وارد کن. 1 2 3 4 5 تا میذارم اینجا. خب حالا ازت میخوام که سواپ انجام بدیم. میدونی سواپ یعنی چی؟ نه. سواپ ببین کلا ما روش‌های بر زدن مختلفی داریم خب که هر کدوم برای خودشون اسمی دارن و یه جاهایی توی یه سری ترفندا از یه سری روش‌ها استفاده میکنن، یه سری روش‌ها استفاده نمیکنن. الان تو میخوای سواپ انجام بدی. سواپ انجام دادن یعنی اینکه یه کارت رو از بالا ببری به پایین. خب حالا تو توی این مرحله میتونی 4 بار سواپ انجام بدی. دست خودته. میتونی 4 بار از اینجا انجام بدی، 3 بار از اینجا، 1 بار از اینجا. هر جوری که خواستی میتونی تقسیم کنی. حالا 4 بار باید بگم؟ آره. 3 بار این رو ببرید. 1 2 3 1. من این 2 تا کارتای رویی رو برمی‌دارم میذارم کنار. توی این مرحله میتونی 3 بار سواپ انجام بدی. 3 تاش میگم. 1 2 3. دوباره این 2 تا رو برمی‌دارم میذارم کنار. توی این مرحله به نظر چند تا؟ 2. درست. چند کجا میخوای؟ 1 2. دوباره 2 تا رو برمی‌دارم میذارم کنار. بذارم اینجا که توی دوربینم مشخص بشه. یه بار آخر روی. خب اولا به نظر حدس میتونی بزنی که مثلا این چه کارتیه بین 1 تا 5. البته این توی ترفنده نیست. خب عدد مورد علاقهش 5. ولی در هر صورت تو یه کاری کردی که این عدداشون یکی بشه. میخوای ببینی؟
2 اه. خب اینجا تمام نشده. اینا رو یکی یکی برگردون. یه جلوی دوربینم نشون بده اینطوری. 3 خب 5 عدد مورد. چرا عدد مورد علاقت این کارت 5 دوست دارم. 4 جالب نبود؟ چرا؟ ترفند جالب. چجوری الان تلپاتی من نقش داشته یا نداشته؟ چیکار کردی تو مورد زدن؟ جادو نیستش، ریاضیاته. توی قسمت بعدی بهتون یاد میدم که چرا این اتفاق میفته. ریاضیاته که این نتیجه رو میده. فرقی نداره دوستت چطوری کارت ها رو جابجا کنه. در نهایت کارت های جفت کنار هم قرار میگیرن. حالا چطوری؟ همش مربوط به چرخه هاست. سایکل. اگه کارت ها رو توی یک ترتیب خاصی بچینی، بعد هر جا که خواستی دسته رو ببری، فقط موقعیت فیزیکی کارت ها عوض میشه، نه ترتیب چرخه ایشون. کارتی که بعد از یک کارت میاد همیشه همون کارت بعدیه. یعنی فقط این چرخه دور میزنه و برمیگرده به اول. بهتره به ترتیب کارت ها مثل یک برج نگاه نکنی، بلکه مثل یک ساعت ببینیشون. توی این ترفند جفت هر کارت همیشه فقط 5 کارت جلوتر از اون یکیه. 5 کارت هم معلومه دیگه، به خاطر تعداد کارت هایی هستش که در نصف هر دسته قرار گرفته. وقتی دسته ها رو نصف میکنیم، جفت ها همیشه در مقابل هم قرار میگیرن. فرقی نداره که دسته رو از کجا کات بزنیم یا از کجا ببریم. برای اینکه این ترفند جالب تر بشه و مثلا دوستمونم یه ذره گیج تر بشه که نفهمه دقیقاً داریم چی کار میکنیم، ما اومدیم بعد از کات زدن دسته ها موقعیت گذاشتن روی میز نیمه اول رو به صورت 1 2 3 4 5 گذاشتیم. بعد اون یکی نیمه رو همونطوری که هست گذاشتیم روی میز. ما با این کار نیمه اول رو برعکس گذاشتیم. اینجا چه اتفاقی میفته؟ جفت ها در موقعیت آینه قرار میگیرن. یعنی تعداد کارت های زیر هر کارت در نیمه دوم برابر میشه با تعداد کارت های بالای جفتش در نیمه اول. این تعادل باعث میشه وقتی کارت های بالایی دسته دوم رو جابجا میکنیم، اون کارت ها بیاد بالا و وقتی همون کارت رو از دسته بالا یا دسته اول جابجا میکنی، جفتش هم بیاد بالا. در واقع فاصله کارت های جفت در نیمه اول و دوم در دسته دوم برابر با تعداد کل کارت ها در نیمه اول منهای 1. برای همینه که وقتی که با 5 کارت شروع کردیم، اول 4 بار جابجایی یا سواب انجام دادیم. بعد هر دسته که شد 4 تا 3 بار سواب انجام دادیم و همینطوری ادامه دادیم تا بالاخره کارت ها یکی یکی جفت بشن. میتونی این ویژگی های چرخه‌ای رو در ترفندهای دیگه هم انجام بدی. این ترفندم ببین. خب دوباره توی این مرحله هم میخوایم از همکار عزیزمون، دوست عزیزمون بخوایم که بیاد کمکمون کنه. خب مهیار، این دفعه میخوام که از دوباره ما 10 تا کارت گذاشتیم، از آستا 5 خشت، از آستا 5 گیشنیز. این دفعه میخوام کارت های فرقی نمیکنه ها. حالا مثلا من الان میگم خشت که تو مثلا هم کار رو انجام بدی. الان این کارت ها رو بردار بذار روی اینا، ولی برشون گردون. خب الان ما 10 تا کارت قاطی پاتی داریم. ببین حالا من شروع میکنم اینا رو به برد زدن. این دفعه ریفل شافل هم میزنم. ریفل شافل کدومه بچه ها؟ یعنی دسته رو همون که دسته رو نصف میکنن، البته خدایی با این تعداد کمه و اینطوری انجام میدم. حالا با 10 تا کمه. هر جا که خواستی بگو که برد زدنم رو متوقف کنم. نه معلومه یه سریش اوکی دیگه. آره خب بالاخره میدونیم دیگه، یه سرش رو بود یه سرش پشت بود دیگه، واضحه. خب مهیار، یه روش دیگه برد زدن هست. میخوام اینا رو حسابی قاطی پاتی کنیم دیگه، که بهش میگن down over deal. خب میتونی حدس بزنی از اسمش که یعنی چی؟ نه. ببین یعنی مثلا من این کارتو میذارم، بعدیو برمیگردونم، دوباره اینو میذارم، بعدیو برمیگردونم، اینو میذارم، بعدیو برمیگردونم، اینو میذارم، بعدیو برمیگردونم، اینو میذارم، بعدیو برمیگردونم. حالا تو میتونی دوتا این کار رو انجام بدی، هر جوری هم خواستی. مثلا میتونی بگی که این دوتا رو بذار رو، این دوتا رو بذار پشت.
خب هرچی میتونم بگم. آره هرچی میتونی بگی. باش 2 تا بذار. من دوباره برگردم 2 تا همون شکل دوباره. همینطوری بذارم؟ برگردونم. من برگردم. همینطوری بذارم. خب حالا این دفعه 4 بار انجام بده، یعنی 4 تا. مثلا این 4 تا رو چیکار کنم؟ برگردونم. همینطوری بذارم. آره. آخری چی؟ همینطوری بذارم. خب به نظر چه اتفاقی میخواد بیفته؟ اصلا ایده‌ای نداری؟ ببین این روش داون اوور دیل رو میتونی هر چند وقت بار تکرار کنی یعنی فرقی نمیکنه. خب حالا من این 2 تا رو، این دست کارت رو به 2 تا قسمت تقسیم میکنم. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. حالا ببین اینا رو، این 2 تا دست کارت رو مثل کتاب یا از این ور به این ور ببند یا از این ور به این ور ببند، فرق نمیکنه. خب هنوز هیچ ایده‌ای نداری که چه اتفاقی میخواد بیفته؟ دیدی که تا اینجا چقدر اینا رو بر زدی، چقدر جابجاشون کردی. حالا من میخوام بهت نشون بدم که مثل روغن و آب سیاها از قرمزا جدا شدن. قرمزا سیاه، سیاها قرمز. این همه بر زدی. جالب بود. خودم میگفتم چجوری بود؟ نفهمیدم. میگم توی قسمت بعدی علتشو. همش ریاضیاته. زیادی تعجب دارم میکنم. مرسی مهیار که اومدی توی کانالمون. مهیار اول ازت یه سوالی دارم که کدوم از ویدیوهای کانال مطباز رو دوست داری؟ من شخصیت ریاضی معرفی. چیزای تاریخی و دوست داری در مورد کسی خاصی حرف بزنی توی کانال؟ لاپلاس. باشه حتما. مرسی و مرسی. حالا بیا علتش هم بگم. کارت‌های قرمز از اول به پشت بودن و کارت‌های سیاه از اول به رو. هیچ بر زدن یا ریفل شافلی نمیتونه اینو عوض کنه. اما وقتی که از دوستت میخوای داون اوور دیل رو انجام بده، باعث میشه که جهت قرار گرفتن این کارت ها عوض بشه. ولی ما داون اوور دیلمون رو اینطوری انجام دادیم که یکی در میون بوده، پشت رو. حالا این کلید اصلی این ترفنده. وقتی کارت ها رو به صورت یکی در میون پخش میکنی و بعد به شکل کتابی روی هم میذاریشون، یکی از دسته ها کارت های برعکس شده رو شامل میشه و اون یکی کارت های برعکس نشده رو داره. بسته به این که کتاب رو چجوری ببندی، یا همه کارت ها برعکس شده به رو میان یا همه کارت های رو شده برعکس میشن. در هر صورت جداسازی اولیه بر اساس رنگ دوباره برمیگرده. اون جابجایی‌ها فقط باعث ایجاد توهم کنترل میشه. اما در واقع اون جابجایی‌ها خودشون یه نوع هامر دیل هستن. هامر دیل یه روش خاصه برای پخش کردن کارت‌ها، به شکلی که ظاهرش رندومه ولی در واقع یه الگوی خیلی مشخصی پشتشه. توی این ترفند وقتی جابجایی انجام میدی و کارت ها رو برمیگردونی، همزمان داری اونا رو میذاری توی دسته درستشون و ترتیب چرخه‌ایشون رو حفظ میکنی تا وقتی که تعداد کارت هایی که جابجا میکنی زوج باشه، جهت همشون برعکس میشه ولی در موقعیت نهاییشون همچنان درسته. بذار با یه چیز خیلی معروف و در عین حال باحال تمومش کنیم. یه چیزی هستش که در نگاه اول خیلی جادویی به نظر میاد، ولی وقتی عمیق‌تر میشی توش جالب‌تر هم میشه. تعداد راه‌های ممکن برای مرتب کردن 52 تا کارت چقدره؟ خب واضحه، خیلی زیاده. توی ویدیوی مارکوپ هم بهش اشاره کردیم. کارت اول میتونه 52 تا کارت باشه، کارت دوم 51 انتخاب داره، کارت سوم 50 تا همون کارت آخر. وقتی همه این انتخابا رو در هم ضرب میکنی، تعداد حالتهای ممکنه 52 کارت میشه 52 فاکتوریل.
به این 50 فاکتوریل راحت نگاه نکن. 52 فاکتوریل خیلی بزرگه. اونقدر بزرگه که هر بار یه دسته کارت رو حسابی بر بزنی با هر روشی احتمالش خیلی زیاده که ترتیب کارت هایی که درست کردی توی کل تاریخ بشریت یا حتی کل تاریخ کیهان هیچ وقت قبل از اون وجود نداشته باشه. ببین شوخی نمی کنم و اغراقم نکردم. دلیلم دارم، چون 52 فاکتوریل میشه 8 ممیزه 0.65 ضرب در 10 به توان 67. برای اینکه بزرگی این عدد رو حس کنی اینو بهت میگم. سن کل جهان قابل مشاهده از بیگ بنگ تا الان حدود 10 به توان 18 ثانیه است. یعنی یه عدد با 18 تا صفر. حالا عدد 52 فاکتوریل یه عدد با حدوداً 67 تا صفر. یعنی تقریباً 49 برابر بزرگتر از سن کل جهانه. حالا فرض کن از لحظه‌ای که جهان به وجود اومده، یعنی 13.8 میلیارد سال پیش، تو هر ثانیه یه بار یه دسته کارت رو کامل بر زده باشی، با این همه توی کل این 13 میلیارد سال تازه فقط یه بخش خیلی خیلی کوچیکی از همه حالتهای ممکن رو امتحان کردی. ولی حتی اینم کاملا نشون نمیده که 52 فاکتوریل چقدر بزرگه. اسکات چپل برای تصور بزرگی این عدد اومد گفت فرض کن یه تایمر بذاری تا 52 فاکتوریل ثانیه رو بشمره. در همین حین بری روی خط استوا بایستی. خب 1 میلیارد سال صبر کن تا بتونی یه قدم به جلو برداری. قدم تو برداشتی، حالا 1 میلیارد سال دیگه هم صبر کن تا قدم دوم برداری و همینطور اینو ادامه بده تا یه دور کامل دور زمین بچرخی. الان فکر کردی 52 فاکتوریل تموم شده؟ نه. حالا بعد از هر دور کاملی که زدی یه قطره آب که حدوداً 500 صدم میلی لیتر میشه از اقیانوس آرام وردار. حالا همین روند رو ادامه بده، یعنی یه دور کامل دور زمین رو بزن، یه قطره آب بردار و این کار رو انقدر ادامه بده تا کل اقیانوس آرام خالی بشه. فکر کردی تموم شد؟ نه خیر. بعد از اینکه اقیانوس آرام رو خالی کردی یه ورق کاغذ بذار روی زمین. بعد از اون دوباره اقیانوس رو پر کن و روند قبلی رو ادامه بده. یعنی قدم برداشتن بعد از 1 میلیارد سال، دور زمین زدن، قطره قطره آب برداشتن و هر بار اقیانوس رو خالی کردن و یه ورق دیگه روی زمین گذاشتن. این کار رو اونقدر ادامه بده که ارتفاع اون برگه ها از زمین تا خورشید برسه، یعنی حدوداً 150 میلیون کیلومتر. حالا به تایمرت نگاه کن. حدس میزنی چند ثانیه دیگه مونده؟ هیچی؟ 100 تا؟ چند میلیارد؟ نه، باید بگم متاسفم. هنوز 8 ضرب در 10 به توان 67 ثانیه دیگه مونده. تو فقط اومدی یه خراش کوچیک روی این عدد ایجاد کردی. اگر همه این روند رو از اول تکرار کنی و 1000 بار دیگه هم انجامش بدی، فقط حدود 1/3 مسیر رو رفتی. اسکات یه ایده بامزه‌ای هم برای پر کردن بقیه اون زمان داره که اگر از آب و کاغذ و قدم زدن خسته شدی، به جاش 1 میلیارد سال یک بار برای خودت 5 تا کارت رندوم پخش کنی. وقتی بالاخره به رویال فلش رسیدی، یعنی از آس تا 10 یک خال رسیدی، یه بلیت بخت آزمایی برای خودت بخر. اگر بلیتت برنده شد، یه دونه شن بنداز داخل گرند کینون. وقتی کل گرند کینون رو از شن پر کردی، یه تیکه سنگ که حدودا میشه 28 گرم رو از کوه اورست جدا کن. وقتی کل اورست رو کاملا صاف کردی، یه نگاه به ساعت بنداز. این مقدار زمانیه که هنوز باقی مونده. حالا کل فرایند رویال فلش و بلیت بخت آزمایی و گرند کینون و کوه اورست رو 256 بار دیگه انجام بده. بعد از اون بهت تبریک میگم. تایمرت به 0 میرسه. این نشون میده 52 فاکتوریل شوخی نیست، خیلی بزرگه. خب همه جوره به همون ثابت شد که 52 فاکتوریل خیلی عظیمه. اما حالا به این فکر کن. تعداد انسان‌های ممکن،
یعنی تعداد آدم‌های متفاوتی که میتونن وجود داشته باشن از اونم بیشتره. این یعنی این که هر چند تو احتمالاً یه روزی میمیری، اما بیشتر آدم‌های ممکن از جمله شاید باهوشترینشون، خنده‌دارترینشون یا حتی اعصاب خورد کن‌ترین آدمی که ممکنه وجود داشته باشه هیچ وقت حتی مثل تو نمیمیره، چون حتی هیچ وقت به دنیا نمیاد. پس من خوشحالم که شما به دنیا اومدین و این ویدیو رو تماشا کردین.